من عودین ناظر هستم، خبرنگار هفته‌نامه تاجیکستان. من میخواهم که نخست از شناخت شما درباره پدرتان ما بدانیم که شما از پدرتان چی خاطرات دارید و کی شما درک کرد، چون ایشان در هنوز در زمان کودکی شما درگذشتند. شما کی درک کردید که پدرتان چون یک ستاره بزرگ، یک هنرمند بسیار بزرگ هستند و کی احساسی همین بزرگی ایشان شما درک کردید؟ من میخوام که از همین آغاز کنید، از زمان کودکی خودتان و از زمان شناخت احمد ظاهر. پدرم برای متاسفانه عمر کوتاه داشتن، اما ما خورد بودم، اما خاطره دارم. یگان خاطره است پدرم امرای احمد ظاهر امرای الله بسیار نزدیک بود. اینی خاطره ما است، این چیزی که یادم خودم نه. یک انسان استثنایی بود، شاد بود، مثبت بود، مردم و وطن خود دوست داشت. یک انسان بسیار مثبت بود، مثبت فکر، و ای که آوازش، چهرهش و استعدادش برای همه شما دیگه ثبوت است. پدرم فقط امی یک دو ویدیو ساخت، خدا باتیارت، لیلی جان، امی دو ویدیو بوده. میخواستن که حتی ویدیوی سوم ایپاد شای خوبانه، شیر حافظه ثبت کنن، متاسفانه در بخت نبود. نه؟ اما شما از طریق اونم دو ویدیو که برای شما تسلیم کرده، پدرم خدا باتیارت لیلی جان، اونم کافی است دیگه. امو چهریشه که میبینین، امو احساسش، اون بیان کافی است. من باید پسرشی بگم وقت امو دو ویدیو براتان تمام احساسش. آقای رشاد، عذر میخوام، اطلاعی هست که احمد ظاهر در ایران یک برنامه کنسرتی برپا میکند و اون برنامه کنسرتی پوره ثبت میشود و همین گونه میگن در زمان پادشاهی ایران. و همین شما اطلاع دارید که همین برنامه کنسرتی پوره ثبت ویدیویی شده است، ثبت ویدیویی. تا جایی که خود معلومات دارم میگن همین چیزی که شما گفتین. بله. شما در جستجوش نشده؟ من فکر میکنم که اگر می بود پیش ما شما تماشا میکردیم، اما فکر میکنم که ثبت ویدیویی نشده. اگر میشد کاش که میشد، اما ثبت ویدیویی شما نشده. خودتون میراثبری هنر و صنعتی پدرتون میدونید یا که نه؟ از پدرم چیزی که آموختیم، احساس، آواز زیبا، لای خوب، موسیقی فوق‌العاده و مردم خود. پدرم که بود خدا بیامرزش، این فقط اتنا نبود که مردم افغانستان و تاجیکستان و ایران یا پدرم، من رشاد زاید از سیاتل واشنگتن تولد شدیم. میگن امی دوستایی که دور پیش ما بودن، دور پیش مادرم، دوستا و فامیلیا، میگفت پدرم امی 6 ماهی که در سیاتل واشنگتن بود، تمام امریکایی عاشقش شده بود. پدرم در گرین لیک یک جای است، منطقه است، امریکایی هیچ عادت نداشتن به چی میگن گودی پران بازی، کاغذ پران بازی، هیچ عادت نداشتن. خب پدرم میگه در 6 ماه که موجود امریکا علاقه گرفته بود که من گودی پران بازی کنیم. پدرم این جذابیت است، این از طرف الله است، از طرف خدا است. پدرم داشت و شما مردم تاجیکستان، مردم افغانستان، مردم ایران، فارسی زبانان سخت پدرم دوست داشت. و این رابطه که شما برای امی احساس، رابطه که برای پدرم دارین، پدرم برای شما داشت. سوال آخر در مورد هویت احمد ظاهر، هویت ملتش، نژاد، دو گروه
به هم مقابل شدن. گروه تاجیک میگویند احمد ظاهر را و گروه دیگری پشتون دعوا پیش میبرند که پشتون است. و شما بگویید که همین نژاد خانوادگی شما ملتش تاجیک است یا که نه؟ بسیار سوال جالب. چیز که خودم هم 3 روز آخر برای سرش فکر میکنم و پدر محمد ظاهر از همگیست. پدر محمد ظاهر از همگیست. از همه بله. او خود از همگیست. اما در دیمزنگ یک منطقه افغانستان است. بله. دیمزنگ پدرم تولد شده و پدر کلانم دکتر ظاهر عبدالظاهر پدر خودش که یک دکتر بود پدرم به دنیا آورد در دیمزنگ. خب اما پدرم از همگیست. ما پدر کلانم کل ما از لغمان هستیم. منطقه لغمان جای افتخار ماست. اما همین چی بگن برای اینا گفتم خانم خندام میکرد یک چیز برام بده. یک وبسایت است به نام Ancestry وبسایت. گوره وقتی که چیز میکنن داخل میشن معلومات یادتان میدن حقیقت براتون میگه. ما همین 80% تاجیک هستیم. ما شما هستیم دیگه. کمش کن. من یک سوال داشتم. امروز توده حکومت میکند سری ملت افغانستان که تبر به فرهنگ این مردم میزند. تا کجا این وضع شما را نگران کرده است و به نظر شما افزای فرهنگ و وضع هنرمندای افغانستان چی می شود؟ جای عیف است دیگه که برای مملکت ما مردم افغانستان که به می شرایط هستیم فیران. اما متاسفانه همین مملکت ما شرایط در جای صحیح نیست و در جایی که باید می بود نیست. خدا بیامرزه امی پدر کلان مرا و برادرشان کاکا قیمجان دکتر ظاهر پدر کلانم و کاکا قیمجان یا که میکلم فامیل بودن یا یک چی میگن یک چیز زیبا بر افغانستان میبیدن. متاسفانه امروز در اونجا نیستیم دیگه. امیدوار هستم که چی بگم کسی که قدر آزادی کسی قوم ملت حکومت که قدر آزادی رو نفهمه من فکر میکنم در جای صحیح نیستن. خداوند مهربان است. ببینیم چی میشه. یه جواب است برای شما. یک انسان ما بسیار زیاد دیده بودم، بسیار مرا دوست داشت. من آخرین بار که دیدم 18 سال داشتم، 18 ساله بودم. اما ظاهر جان درایو میکرد، من همراهش بودم، بسیار عشق جنون داشتم برای موسیقیش. دیگه اینا رو من نمیخوام زیاد صحبت کنم. شما سوالای دیگه که داشته باشید. پژوهشگران هنری احمد ظاهر چندین آهنگای رو به علامتی سوال گذاشتن که آهنگ به همین آهنگای کی بسته است، از جانب کی به احمد ظاهر پیشنهاد شده است که ناروشن است و همین ناروشنی که پژوهشگران هنری احمد ظاهر که دارن پیش شما. My grandfather and my father as well, as you may know, are legendary singers in our Afghanistan and Tajikistan pop culture. I've learned so much from my father. He has been a guru and an ustad for me, a teacher, and from my grandfather as well, although he is not with us.
I have learned so much from the both of them, from his beautiful music. I consider myself the biggest fan. And I'm just so proud to be a grandson and a son of such legends. ما متاسفانه سرم کم بود وقتی که مادرم فوت کردن، اما این بار اقدر جذاب بود پدرم، اقدر جذاب بود که دار بود یکان خاطرهایی که هست. اما یک خاطره خوب که در فکر من شاید خواندن که نیستم زد، یک روز بسیار خوشخوی بود، بسیار خوشخوی بود. هم یاد یک باکس بود کتی، یک شش هفت خرگوش سفید خود. بعد من شش هفت خرگوش سفید نایفهم چقدر بود که شش هفت بود. بپاشی برتوز. گفت یاربی خرگوش خود نده که نمیفهم خود آمد سن 5-6 هست میگن اون سن هست که دیارت میمارد 5-6 و بچه میاربی محبت برای زن نشان بده حال بگرفته میارد ناز میتم خود ناز میتم گفت که و بعد از اون بسیار خوشخوی بود امون روز یگانه فعلا هم برخم نید باشه بسیار خوشخوی بود گفت که بچه بیا آسمان هم تو آبی صاف مقبول بود خب و بچه بیا گفت طرف آسمان سعی کنه شاید بگو همه چیزی که 3 چیز باید نگو من نمیره بگو گفت ممکن من زیر تاثیر شستم دیگه خب پدرم هست و هم ظاهر هم هست گفت که بگو بچه همه چیزی که من میگم بگو ممکن من که زیر تاثیر هستم خب گفت چی هوایست من چی هوایست چی فضایست چی فضایست چی دنیای مقبول است این همی حرفایش هست که در گوشم تا میال است بستنین بسیار خورد از آغوش پدره که مهربان در افغانستان بود که جدا شد. اما یک چیز خدمت شما عرض میکنم در باب هنر رشاد جان بستن بسیار خورد به امریکا آمدن او هم تولد شده. امروز اردوی از اینا با زبان فارسی می نویسن و حرف می زنن. نوشته ای فارسی پشتو اردویش می نویسن می خوانن. این شعر در انگلیسی نمی خوانن. ای نام خدا و شعاری اینو بخیر شما می بینین پدرش کار میکنه کیره و دنیا درست برای شما و جامعه و خود رشاد جان که است فارسی را با بسیار مقبولی می نویسه فارسی را با بسیار مقبولی می خوانه و بسیار زیاد دکلمه مقبول می کنه. آواز ازی مثل آواز پدرش واره است اما شرایط زندگی چیزی که برای پدرش بوده برای ما یا برای او شرایط نبوده. شرایط ازی در چی بوده که وقتی که میای رفیوجی میشه از وطن دور میشه مادر بزرگوارش در آغوش عزیز میره کار میکنه شب و روز و بر عزیز زندگی درست میکنه تا وقت رسید که سن 14 ساله شد رفت به نیویورک. یک دوست خود ازی بود دوست ما بود 1 سال در موسیقی درس موسیقی گرفت از یک استاد بسیار بزرگ طبل نواز پاکستان بود به نام استاد غلام عباس. شب و روز با او زحمت کشید با وجودی که بسیار مشکلات های اقتصادی داشتن. هر کس نام پیدا کردن چی در امریکا باشه چی در اروپا باشه چی در سرزمینی که شما زندگی میکنین کلتان وظیفه دارین که تهیه کنین برای زنتان برای اولادتان برای مادرتان برای تهیه. برای ما بسیار مشکل بود که از وطن با نواسه یک صدر اعظم افغانستان بچه احمد ظاهر که شب و روز اینا خانه ها داشتن زندگی داشتن نان داشتن موتر داشتن مردم هم را از اینا بود یک جای بودن دفعتا میرن در یک اپارتمان یک اتاقه برای چندین سال زندگی میکنن و امروز من افتخار میکنم من حیث یک دوست همکار رشاد جان اینو من باید بر شما میگفتم که اینطور اتوماتیک یک چیز
نمیشه که نشاط ظاهر احمد ظاهر شود. ببینید پروردگار بزرگ خداوند انسانها را متفاوت به دنیا آورده. فکر متفاوت است، شکل متفاوت است، روح متفاوت است، گپ زدن متفاوت است، وجود متفاوت است. مقایسه بدبختانه که نشاط ظاهر باید بدنش باشه نه، یا بچه‌شی باشه یا بچه باید نه. هنر هر کس به هنر خودش ببینه. برایم گریه کن امشب که تنها امشبم با تو، برایم گریه کن فردا با جز یاد نخواهد بود، جهانی شیر خواهد بود و نامی لیلی و مجنون، ولیکن رهروان عشق راه بر نخواهد بود.